در قسمت قبلی با همدیگه دیدیم که دیوکلتیان چه کسی بود و اهمیتش در تاریخ به چه دلیلی. امروز در شهر اسپیلیت با همدیگه کاخ سلطنتی اونو می‌بینیم. کاخی که 17 قرن قدمت داره و به عنوان یک مجموعه سلطنتی، ویلای لوکس، کاخ تابستانی و محل اقامت گارد امپراتوری از اون استفاده می‌شد. کاخ دیوکلتیان یکی از بهترین آثار حفظ شده معماری رومی در جهانه. کاخ امپراتوری به صورت ترکیبی از یک ویلای مجلل و یک اردوگاه نظامی طراحی شده بود و توسط 2 خیابان اصلی به 4 قسمت تقسیم شده. در این چیدمان قسمت جنوبی کاخ برای امپراتور با محل سکونت و مراسم رسمی و مذهبی مربوطه در نظر گرفته شده بود، در حالی که قسمت شمالی برای اسکان نگهبانان امپراتوری او، سربازان، خدمتکاران، انبارها و امثال اون استفاده می‌شد. در حقیقت این کاخ در طول سالیان زیادی که از عمرش میگذره تغییرات خیلی زیادی کرده. همونطور که در پشت سر من میبینین ضلع جنوبی این کاخ 4 گوش ما داریم میبینیم و بدنه این کاخ از زمانی که ساخته شده در 305 سال بعد از میلاد مسیح تا به امروز اونقدر تغییر کرده که دیگه تغییراتش در طول زمان جوری با هم ادغام شده که ما تقریبا نمیتونیم تشخیص بدیم چه چیزی اضافه شده بهش یا چه چیزی از اون اول درش وجود داشته. در حقیقت خیلی خوب مثل تار و پود یک پارچه بناهای نو و قدیمی‌تر با همدیگه ترکیب شدن و این بدنه رو تشکیل دادن که بدنه جنوبی کاخ هم هست. قسمت از کاخ بخشی بوده که بخش اقامت سلطنتی در اون قرار داشته و خانواده دیوکلتیان در اینجا سکونت داشتن در طبقه بالا. در طبقه پایین اون که یک زیرزمین بوده، بقیه افراد در ابتدا به عنوان جایی برای نگه داشتن غذا و شراب استفاده می شده، اما در طول سالیان محل اقامت یه سری از افراد شده، البته طبیعتاً نه از خانواده سلطنتی، و امروزه یه بخشی از اون قابل دیدن هست، اما بخش‌های دیگه‌اش بسته شده به خاطر اینکه به تعمیرات خیلی زیادی نیاز داشته و البته خب خیلی هم ایمن نیست برای بازدید عموم. اما بخشی از اون که باز هست و قابل دیدن هست یک بخشی که به عنوان گالری از اون استفاده میشه، پر از نمایشگاه و یا فروشگاه‌های صنایع دستی افرادی که اینجا هستن. اتاق‌های زیرزمین کاخ دیوکلتیان نشون دهنده یکی از بهترین مجموعه‌های ساختمانی باستانی از این نوع در جهانه و به همین دلیل در ثبت شهر اسپیلیت به عنوان میراث جهانی در فهرست یونسکو بسیار تعیین کننده بوده. در دوران روم این زیرزمین علاوه بر کارکرد اصلی خودش یعنی محل انبار کاخ، باعث بالا رفتن کف طبقه بالا و افزایش ارتفاع آپارتمان امپراتوری بوده. از اونجایی که اتاق‌های زیرزمین به شکلی منعکس کننده فضا و اتاق‌های طبقه بالا یعنی کاخ امپراتوری هستند، بعدها برای بازسازی آپارتمان و به دست آوردن تصویر دقیق‌تری از شکل اولیه کاخ بسیار مهم و کمک کننده بودند. در اوایل قرون وسطی بخشی از سرداب به عنوان فضای زندگی مورد استفاده قرار می گرفت و در یکی از اتاقهای اون یک ماشین زیتون و شراب قدیمی پیدا شده که امروزه نیز در معرض نمایش برای عموم هست.
محوطه کاخ سلطنتی رو 4 دروازه احاطه کرده بودند. در حقیقت راه ورود و خروج مردم و یا شاه به وسیله این 4 دروازه تامین می‌شد. دروازه طلایی گلدن گیت اصلی ترین این دروازه هاست که دیوکلتیان وقتی که برای اولین بار وارد کاخش میشه در اینجا از این دروازه وارد میشه و مردم عادی اجازه عبور و مرور از این دروازه رو نداشتن. در بالای این دروازه طلایی 4 تندیس وجود داشته به نشانه 4گانه بودن امپراتوری که متاسفانه امروزه چیزی از بقایاشون وجود نداره. دروازه به شکل مستطیلیه و درهای دوگانه داشته که این یکی از تاکتیک‌های دفاعی نظامی بوده که در نظر گرفته شده برای کنترل عبور و مرور. نکته مهم دیگه که وجود داره اینه که این دروازه فقط توسط خاندان سلطنتی و خود شخص امپراتور استفاده می شده و مردم عادی برای ورود به شهر باید از دروازه‌های دیگه مثل دروازه شرقی و غربی و یا دروازه آهنی استفاده می کردن. خب ما الان جلوی دروازه نقره‌ای هستیم. این دروازه به لحاظ تزیینات یه مقدار ساده‌تر از دروازه طلایی بود که با هم دیگه دیدیمش. از این دروازه برای اتصال محور شرقی غربی شهر استفاده می‌شده و از قرون وسطا تا سال 1952 این دروازه بسته بوده که بعد بازسازی شده. با هم میتونیم بریم داخل این دروازه رو ببینیم چون بقایای برج 8 ضلعی در داخل این محوطه کاملا قابل دیدن هستن. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. میدان مرکزی یا پرستیل در وسط کاخ دیوکلتیان قرار داشت و به عنوان تالار پذیرایی مورد استفاده قرار می گرفت. در اینجا امپراتور به عنوان پسر زنده ژوپیتر خدای خدایان رومی پرستش می شد. اون خود رو در زیر طاق قسمت مرکزی به مردمش نشون میداد. اونها با فروتنی به اون نزدیک می شدند و لبه ردای ارغوانی اون رو می بوسیدند. رنگ قرمز ستونهای گرانیتی اطراف میدان بر عملکرد تشریفاتی میدان تأکید بیشتری داشت. امروزه به لطف زیبایی منحصر به فرد و آکوستیک عالی
پریستایل به صحنه‌ای برای اجراهای زنده هنرمندان در شهر اسپلیت تبدیل شده. اینجا معبد ژوپیتر خدای روم باستان است. این معبد در قسمت غربی کاخ دئوکلتیان و در نزدیکی پریستایل میدان مرکزی مجموعه امپراتوری قرار داره. این بنا بین سالهای 295 و 305 همزمان با ساخت خود کاخ ایجاد شده. قبل از ورودی معبد یکی از 12 ابوالهول مصر قرار داده شده که امپراتور دئوکلتیان از مصر آورده بود.